سلام. قبل از هر چیزی میخوام یه نکته خیلی مهم رو بهت بگم. اینجا فضایی هست که میتونی آزادانه درباره خودت، گذشته‌ت و هر چیزی که برات مهمه صحبت بکنی بدون اینکه قضاوت بشی. ترسی از قضاوت شدن نداشته باش. هدف ما اینه که با نگاه تکاملی ببینیم روح تو چرا یه سری مسیرهایی رو انتخاب کرده که تا الان رفتیم، چه الگوهایی از گذشته هنوز همراهته و چطور میتونی قدم‌های بعدی رو با آگاهی و آزادی بیشتری برداری. توی این مسیر ما بیشتر کشف می‌کنیم و تمرکزمون روی فهم و رشد عمیق هست، نه اینکه صرفاً بخوایم مشکلات رو حل بکنیم. حالا الان اگه آماده‌ای میتونیم با نگاه به چارت تولدت شروع کنیم و ببینیم هسته اصلی انرژی‌ها و الگوهای روحی چی هست و مسیر تکاملی پیش روی تو چطوری داره شکل میگیره. خب بریم ببینیم که چه خبر. ببین چیزی که چارتت داره نشون میده و یک تصویر کلی که اول صحبتمون میتونم بهت بگم اینه که در درجه اول باید بدونی که تمرکز روحت روی تجربه شخصی و امنیت عاطفیه. که برات حالا دقیق‌تر این قضیه رو قدم قدم باز می‌کنم در ادامه. مسیر رشد تو از درون به بیرونه، حتی اگر در ظاهر روابطت و لایف استایلت اینجوری باشه که با روابط اجتماعی گره خورده باشه، ولی مسیر رشد تو در واقع از درون میشه. اینه که اول بریم سراغ گذشته روحت تا بتونیم اولا الگوهای تکراری رو کشف بکنیم، بعدش بتونیم بفهمیم مسیر رشد از کجا رد میشه و جوپیتر هم اینجا چه جوری داره به این مسیر کمک. از قبل چه الگوها و توانایی‌ها و حتی عادت‌ها رو بلده و با خودش آورده وارد این زندگی فعلیت کرده. این بخش شخصیتت آشناست، امنه و توی ناخودآگاه اینجوریه که تو مثلا می‌خوای بهش برگردی به صورت ناخودآگاه. و امنیت و خانه بودن شکل میگیره. آیسی جاییه که زخم‌ها معمولا دیده نمیشن چون توی کودکی و لایه‌های ناخودآگاه ریشه دارن و جاییه که بقا رو یاد گرفتی. اینجا هم باید از باورهایی که امروز بهشون پایبند هستی محصول تجربه‌های اولیه، محیط زندگی اولیه و روابطت با والدین و افراد نزدیک زندگی مثل خواهر برادرت، یعنی همون روابط اولیه. پس میتونیم بگیم که میتونن غلط باشن این باورها و لزوما حقیقت مطلق نیستن. که ذهنت شدیداً روی رابطه و تایید گرفتن و حفظ تعادل با دیگران شرطی شده. منطقه امنت اینه که از دعوا و بحث و مخالفت دوری کنی، مکالمه رو بکشونی به سمت صلح، حتی اگر حقیقت بیان نشه. این وسط نمیخوای ببینی که خودت چی میخوای، بیشتر فکر اینی که مثلا تایید طرف مقابل رو بگیری چون تایید طرف مقابل برات مهمه.